نیست. تو کیستی؟ روحی نبای سردو. این صدای چی بود؟ نمیدونم. مثل صدای سلاح بود. رفتن خبرگیر. مایلاش. تو کیستی؟ خودت کیستی؟ نوهنگوشته تو هستی؟ پس وی در کجاست؟ گپ زن زبانت را فرو بردی مکن. بخشش تو بخش بازم من هم خود را گم میکنم. زودتر مرا به نزدیک پدر کلانت ببر. کجاست وی؟ در بالا؟ بسیار خوب راهگر. دقت و موقع عملیات نزدیک میشویم. همه خاموش و با دقت باشد. فهم سردار. با ممدو زنگ زدید؟ بله سردار، در راه است. نزدیک شدیم. با دقت باشید. حلال کردنه بوده اما حالا که حرام شده است. تو از کجا برآمدی؟ من از کجا برآمدم؟ از درون لوله آب برآمدم. اینجا را چه خیلی آفتی؟ بسیار آسان. اول غلامان تو را جمع کردم. وقتی که یک شپاتی زدم به من این سراغ را دادند. چیکار کردنی هستی؟ رو از اینجا. غمش را نخور، در اینجا نمیایستم. اول حسابم را با تو برابر میکنم. زودتر سردارم. زودتر گریزید. ای احمق بیشرف، به سرم نه، به گردنم باید میزدی. به سرم نه. وای کجا گم شد؟ نمیدونم. کجا گم شد بگویم؟ گپ زن، در کجا پنهان شد؟ در قفا برآمدگاه مخفی هست. در کجاست این برآمدگاه مخفی؟ از در برات. در اونجا دریچه مخفی است. بسیار خوب. پیش از ما دیگران آمدند. اطراف را احاطه کنید. همه را از نظر گذرانید. زنده است؟ زنده است سردار. او را برید. چی شده است؟ پیشت را نگاه کنی نمیشود. نبای ممدو. سردارم، در مکانی که عملیات بردیم شخصی از کوچه قفا میگریزد. از قفایش باشید. ما هم میآییم.
маягон 16 нарасонед. зудтар равем пул мегирезем. الو من انگشتم به مرکز و مقامات بالا خبر ده ساعت 3 پلیس به دفتر کاریان حمله کردن همه را دستگیر کردن من را هم دستگیر بکنن به انقره خبر ده شده است من در با سردار مقامات خبر میدم مایلش ایست پلیس ایست پلیس چی شد مهدو؟ چرا ایستادی؟ کجا شد؟ نمیدونم سردارم و همین کوچه در اومد و گم شد چی خیلی گم شد؟ همه جا رو تفتیش کنه. تز باشه. حاضی رکک در همین جا بود با خدا نیست سردار گویا که زمین کفیده او در اومده باشد مرا گوش کنید. او را حتما یابید. نباشد زمین کفیده شما هم می‌درآید. پراکنده شوید. پراکنده شوید. نیست سردار در هیچ نیست راهش را یافته گریخت شاید او را آمده بودند از کجا میبرند مهدو؟ در کار شود همه خانه ها رو یک کابید. نه انگشت حالا 9 تولد میکند و بازی گذاشته میشود کوبو بینیم به دستی کی میافتیده باشد مهدو شهر و سرپوشی این محکم است. آن را نه. پلیس میرا گرفت. خوب شده است. کجا شد این آدم؟ چرا از دنبالش نمی روند؟ حالا وقتی صحبت است مگر برادران مسئله اخلاق خیلی مهم است. بیشتره که میدانید این کار مشکل به دوش کارگران حکومت وابسته است و آنها این اخلاق مملکت را باید که جمع آوری بکنند. مثل ما سردارم بله عیناً مثل ما. خوب جای صحبتشان را یافتن روید از اینجا زودتر حالا این را برداشته به تواره بار کنید. انا بعداً چقدر مخلوقات ناپاک و اخلاقها را در بالای این گذارید آفرین مهدو. شین بهایت 3. خوب دوامش رو که میگوید؟ آقان کنی تو بگو. من این موضوع را تیار نکردم استاد. بخشی سردارم. دوامش این خیلی میشود. حالا تواره پرتو رو به ماشین میریزیم. چون که این حرامان خون انسانهای وطن را مکیده کمی فربه شدند. خطا کردم. خیلی فربه شدند. نباشد اونها رو زیر کرده پچق کردن در کار خوبتر زیر کرده پچق کنید. هنگام زیر کردن تمام چرکینی های درون و بیرون خارج می شود. خدا نشانه دهد انسان سهوان به درونش در آید آره طریقی میدانستگیت می شود. واه عجایبات را ببینید ترسانچک در درون خطی پرتو پنهان شده است نانگشته بهترش از 20 آشانه افتو به دست سردار هرگز نه. باشه حالا اخلاق ها رو ریختن. خوب آمخته میکنیم خب
تسلیم بشوم تسلیم بشوم پرتوی سخنگو سردارم. сардорам оилаҳоеро медонем ки соҳибонашро дар кӯча мепартоем, аммо дар қуттии аҳвол якум бор мебинем. марҳамат, ба ин тараф гузаред. Кани ирсу биё. биёед. Ирсу биё. уф бисёр бӯи бад мекунад. дастонатонро гиреде. сардорам иҷоза диҳед сару рӯятонро тоза кунам. صبر کن روحی غم نخور. در نظارتخانه ما حمام هست. تا اونجا که در آمدی تازه و پاکیزه میشوی. ман шуморо то мошин ҳамроҳӣ мекунам. зудтар ҳоқон. роҳ гард. چیکار کردی؟ مسئله نوهنگشته رو حل کردی؟ نه پیش از من پلیس به آنجا حمله کرد. حالا باشد گرفته بردند. مادام این کار رو سر کردی تا آخر انجام ده. پگاه سحر اول به نزد من بیا. فهمیدم. وقتت را یافتی پیکاس. یگید نباید فهمد که شما را از اینجا کسی خلاص کرده است. بله او باید گمان کند که ما بندها را بریده خلاص شدیم. نباشد میفهمد که من آمده شما را خلاص کردم. یگید چی میگوید؟ وضعیت بد است. ما نرسیده پلیس نوهنگشته را دستگیر کرده است. چه گفتی؟ فقط از پشتی تو میشود. ما را در یک لحظه آنجا پلیس رفته است. نگید با پلیس همان گفتم. کن سگی فروخته شده. ایسته چیکار میکنید؟ به این همسرمان در بالاست. حاضر تو را میکشم. فاروق کنی سلاحت را گذار. آرام شو. این آدم دعوای ما را فروخت. فردا همه ای ما را میفروشد. حالا وقتش نیست. علاوه بر این تو قرار نمیدهی. اکا آقای فروخ در اینجا چیکار میکند؟ نمیدانم. گوکمین گفت که آن پلیس نیست. اکا آیا در اون دست خالی داریم؟ چی گفتی؟ گفته نمیشود. این بمبای دستی را چکار میکنی؟ به جنگ میروی؟ خیر چی کار کنم؟ بمب اسجار نگرفتیم، با این قناعت میکنیم. به تو مانند تنگ سوار میایی. با تو گفتم سلاحت را پرتو وگرنه فاروق هرچی گویند همان را کن. این آدم برای ما را فروختنش حسابات میدهد. اکای گورسل چی گفت خودش؟ نمیدانم. باز همه به خاک یکسان شده است. خب خانم مسعود گورسل شما کردار نشوید. طلبه آقای فاروق سلاح برداشتند. ما چه خیلی استیم آقای کبوتر و برای ما همچون پدر به حساب می رود. من با این عتین کارم را میکنم. اجازت دهید آقای فاروق امر کنید او را در سرش پرانم. گوش کن گوساله. در ما کسی بر وقت فریاد زند کله او را میبرند. همه کاری خودش را کند. از حد نگذرانید. نفهمیدگی را من میآموزانم. فاروق تو این ابلهانت را گرفته رو. کبوتر تو هم تا فرمانی نو همه مرا اطاعت میکنند. نه همین طور. البته آقای پیکاز شما از نو انگشته دیده سردار خوبید. یگان شبهه ندارم. تستر میرویم. ما تو هم حتما میخوریم خلدون. گوگمین تو هلدون را به خانهش بردمان. اطاعت سردارم. قریب بود که به یگان گناه او ما را میکشت. این کاری کرده به جزا نمیماند. چی شد؟ بمب در دست ترکید. را گردکه گوشتی خر را سگ هم نمیخوره. برای این دیوانه طبیب یافتن در کار. چه خیل طبیب؟ من آخران بار سال 2003 زخمی شده بودم. از اون وقت نزد طبیب نرفتم. آقای کبوتر این دیوانه را دستش را بری هم باز مثل دومی کلاس میساب زد.
از همه درد سخت در دنیا همین می باشد مانید کم این درد را چشم. به این نظر کنید دیوانه حقیقی خونریزی خواهد خونی خودش را رزاند. خود خودش. عالی جناب تشکر زیاد. در فرصت اول آمده دست شما را بوسه میکنم. در حقیقت غمگینم. با من یگان کار نمیکنید همین خیل. تو از باوری بر اومدی هلدون. گمان میکردم که تو آدمی باوری ناکی. شما نمیفهمید. قریب او ما را میکشت. غمش رو نخور نمیموری. برای ما خدمتی بسیاری کرده ای. خیر نباشد رفته ما رو در بیرون انتظار شو. آینده چی می شود؟ روز به روز کارها بدتر شده ایستاده است. نوح انگشته کشته شد. جنید زر کشته شد. نوبت به ما میرسد. وضعیتمان بد می شود. خوب می شود. اصلا غم نخور. نقشه 100 سال کشیده ای ما در یک لحظه مشکلی نابود نمی شود. حالا خطر کلان اگر نوح انگشته کی بودنی تو را فاش کند پس چیکار میکنی؟ نجیب از تو شوپه میکند. با یک خطایی خورد یکی دست قفایت می شود. این خیلی نمی شود. نقشه ای کشیدیم که با اون حتی عقل شیطان هم نمی رسد. چی طور؟ صبر کن می بینی. افسوس که یک کرسی ما خالی شد. پلیس باشد نوح انگشته را دستگیر کرد. اعتراف باید کرد که این عمل صادر شده هم مرا به تعجب آورد. همچون جناب کلان تمام قرارهای دادهتان برای ما امر می باشد. این موضوع را درست قید کردی. دیروز در نزدمان از ترس می لرزیدن. امروز باشد ما قربان آنها شدیم. قرار قتل نوح انگشته راست بوده است پیک است اما قتل نشد. همه شما قانونهای ما را میدونید که عوض نشوندند. سری کسی که فاش شد به قتل رسانیده می شود. اینقدر جای بد بوده است نه حاجت خانه دارد و نه تیرزه هوادارایی. اقلا یک یخدان میگذاشتند خوب میشد. سردارم کی آمده ما را از اینجا میبرارند؟ هیچ وقت. چی خیل؟ حالا 7 کس نشستن نقشه کشتنی مرا کشیده ایستادند. اگر مرا خلاص کردن میخواستند امنیت به کوچه ما نمی در آمد. نباشد حالا من چی میشود؟ میمورد مرا فهمیدی پیکاس. نوح انگشته به مرافعه سودی نمی براید. به فکرم نوح انگشته به سوالهای داده خاموش داده در امنیت مدتی کم می ایستد. او را فردا به مرافعه میبرند. این کار را تمام کن. خوب شده است عالی جناب. با اجازت شما برو. چی در اینجا نشستم منتظر مرگ بشویم؟ نه روحی، تقدیرمان یک است. اگر از حبسخانه گریزیم برای ما موفقیت بزرگ است. سلام بچه ها. انشالله که خوب هستید. فکر ما را نکن نجیب سردار، فکر خودت را کن. باور کنید برای خودم را فکر کردن وقتی ندارم. حیات ما این کار ماست، کار ما این حیات ماست. کار ما خوب باشد ما هم خوب هستیم. مثلا وقتی که آدمی پسی پنجره را نگاه میکنم گویا که تعطیل کرده ایستاده باشم. با راحت خود را حس میکنم، سبک میشوم. تمام مشقت در یک لحظه نابود شده میرود. این خیل باشه مغز گپ را گوی نجیب سردار، مغز گپ را. شما هم از اینجا را یک بچشید جنابان. حالا این روزهای خوبتون. پگو اول به سود قید کرده می شوید. تیزتر تیارتان را بینید خوبتر می شود. متاسفانه کسانی که خاموشی را اختیار می کنند در آنجا مسافر شده نمی توانند. برادران، از همه ماهی کلانه که تا این دم قپیدیم نوح انگشته می باشد. حادثه سر جنید را می دانید. برای به قتل رسانیدن همه کار را کردم.
علاوه بر این یک برادرمان شهید شد. بله سردارم. برای همین با دقت و آماده باشید. در بالای بام ها تیرپرانهای مخصوص را گذارید. گروه مخصوصی برای تقویت خواستم. وقتی که نوح انگشتر رو به سر سود میبرند همه در نقطه های امنیت جایگیر شوند. اطاعت سردار. اگه برای ما روز مشکل است خداوند مددمان کند. تشکر سردار. بعضا با پدر در اینجا و میخوردیم. در اینجا با انسان ها بودن را دوست می داشت. کاری نیم کالم را باید تمام کنم یگید. کاری نوح انگشتر رو میگویی؟ نکن میگفتی، نرو میگفتی. اما با دست پلیسا افتید. این جنگ نو را به سر می آورد. وقتی که در دست آنها آدمی ما از جنگ کردن لازم. اما اگر مرد پس کاری دیگر. راستی گپ در سود دادستان بعضا خاطر میبیند. از بالا هم نقشه ها کشیده شده است. فکر میکنم که یگان کاری بد سر نمیزند. یعنی کی به یگان آسیبی میبراید؟ ممکن که از پیشینه دیده با قوتتر. ممکن که قهرمان شود. چون که همکاران خارجی دارد. آنها آرام نمیشینند. باوری دارم که حالا نقشه عملیات های تروریستی را کشیده ایستادند. یعنی تا وقتی که او زنده است مشکلات باقی میماند همینطور؟ بله، مشکلات های کلان در پیش است. این آدم را نابود کردن لازم است. اما چه خیل؟ با من بیا. انا با این چی؟ عجایب. یکم بار از که این خیلی چیز را میبینم. این سلاح مخصوص برای سوء کردن استحصال شده است. مثل بمب می باشد. بمب؟ چیکار میکنیم این بمب را؟ ما میدانیم که نوح انگشتر را از این طرف به محبس میبرند. در آنجا ایستاده این سلاح را استفاده میبری. غمش را نخور. پلیس ها چی میشوند؟ همراهش پلیس هم هست، آنها را هم میکشیم؟ این سلاح فقط انسانی به هدف گرفته را میکشد. اگر نوح انگشت زنده ماند هزاران پلیس به قتل رسانده میشوند. با یک دو کشتار چیزی نمیشود. با دستی من نباید خون ناحق ریخته شود، نباید. اگر دو پلیس کشته شود هم حیات چندین پلیس را نجات میدهی. فکری حلیمه را کن، فکری دوستانت را کن. تیمور، مندرس، امروز تا پگاه به پاسگاه حمله میکنند. عسکرهایمان قربانی مینه ها میشوند. میفهمم جان انسان هم جان است، اما خوب فکر کن راهی درستش کدام؟ فکر کن. کی او را به محکمه میبرند؟ وقتمون کم مانده است. تنها یک چند ساعت مانده است. شین، ماشاءالله آقای دادستان این لباس با آقای ما زبید است. جای لباس $3000 را نمیگیرد اما حفظ میکند. آقای دادستان با سوالهایتان پاسخ داد؟ نه، چنانی که میدانستم چیزی نگفت.
به من نگاه کن و انگشته. حالا تو را خاموشانه به محکمه میبریم. هرگز در راه خود را نمایش نده. حیات تو به ما امانت میباشد. نمیخواهیم که به موی سر تو ضرری آید. دشمنانم را دوست داشتن برای من لحظه تلخ است. غرض از دوستی تو این منفعت جستن است و میخواهی که همه به تو سر فرارند. از این عبارت میباشد دوستی تو. مادامی که میدانی این را هم فهمیده گیر. چی کاری میکنی کردن گیر. آنها مرا حتما میکشند. این کار آنقدر آسان نیست. بچه ها تیارت؟ من عقابیک همه جا تینج است سردارم. یگان وضعیت شبهناک نیست. عقاب دو تو چی؟ همه تینجه سردار. گرد و اطراف همه تینجه است. میتوانید که براید. سردار ماشین واردی بنا شد. مایلش ما همه برایم. тамошобинони гиромӣ, амалиёте ки бо номи эргеникон буд яке аз узвҳои гурӯҳи террористиро бо лақаби ноҳангушта ва номи аслиаш Дундар Эрбаш ҳаст имрӯз ба маҳкама кашидааст. мақомоти амният бошад ҳамаро таҳти назорат гирифтааст. мемду рано ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? чаро дар назди падарат нестӣ? духтур гуфт ки холашон хуб аст. ба ҳуҷраи оддӣ гузарониданд. шунидам ки ноҳангуштаро дастгир карданд. пас чаро ба ман хабар надодед? аз дигарон шунида дарҳол омадам. гӯш кун отиф, аз ин ҷамоати рӯзноманигарон дур бош. мемду ин кист? ин ба ҷои йигит омадааст? ин отиф, ӯ бисёр ҳам компютерро назм медонад. мутахассиси хуби ин соҳа аст. خیلی ممنونم. ман ҳам. ӯ мисли девона мебошад. як ба сараш нигоҳ кун, мисли оина ялаккос мезанад. التماس خانم در میدانی که طلا دارد هیچ علف نمیروید. این مقال رو نمیدانی؟ инро барои хуш кардани таъбатон гуфтам оғо. باغبان باغت خراب میوهی باغت شراب ای ناکسی خیری خاین به کسی خوبی نکردی لعنت به تو لعنت همین هم کار شده ҳозир мебароянд. муҳтарам тамошобинони гиромӣ, Дундар Эрбаш баромада истоданд. дар ҳама ҷо انا اکنون حال فرخ کبوتر را میبینه انشاءالله جای همه شما در کنج محبس میشود بیشرفان خائنان. سرکمسر یگید خوش آمدید. خیری چیفت برای همه امر و سپارش‌هایتان تیار میباشد. از همان روز تا این دم یک قطره عرق ننوشیده است. به سلامتی هم اهمیت میدهم. شاد بس کن خیری بس کن. گیر به تو از همه چیزی دوست داشت را میدهم. تو برای پول شده همه کار را میکنی. خیری این را گیر و تیارت را بین زودتر. سرکمیسر قلبم رو شکستید. نخواد که من اینقدر آدم پست پول پرست باشم. خیری تا حال یگان دلیل یافت نشده است که پس بودن تو را نشان دهد. تیار شو می رویم. تستر رفتیم. با کجا سرکمیسر؟ نگاه کن. میبینی شخصی در درون این ماشین بوده را به سری سود به محاکمه میبرند. ما چیکار میکنیم خیری؟ ما جای سود را عوض میکنیم. یعنی چی خیر؟ یعنی که امروز به مرافعه میرود لیکن به مرافعه جهنم نزدی منکر نکیر محاکمه آخرت. یعنی که نوهنگوشته را دیگر خیلی سوال جواب میکنیم. من باشم با شما کمک میکنم. خیری تو خیلی هم نمیدونم من خودم رو تعریف نمیکنم. تستر وقتمان کم است. این را در یادت درحال میآیم سرکمیسر. خدا جان زود میآیم. خدایا توبه کردم. خوب نشد اما چه چاره؟ در کجا میگردیم ممدو؟ آمدم سردارم.
отиё ба шумо гуфтание дорад ӯро гирифта омадам. خب حالا باشد کارهای مهممون است بدتر سردارم باوری دارم که این معلومات دقت شما را جلب می‌کند. خوش چی بود از اون خبر؟ مشکل سردارم مسئله اتینه. چند ثبت را یک جا کردم. چند قسمتش را یک جا کردم. اساسی گبرازن؟ باخشه گودکان گفتن یک جایی هست. حقیقت کارش را نمیدانم. لیکن سرکمیسر یگید را دستگیر کرده. در آنجا آید به حجت‌ها استنتاقش میکند. باخچه کودکان؟ باخچه کودکان که ملیکا در اونجا کار میکند. در این یگان شبهه نیست. بسیار خوب است. پس میدانیم که چی را در کجا یافته میشود. کار نوهنگشته را حل کرده با باخچه کودکان میرویم. ایتوات سردار. تشکر آتیف. به شما هم تشکر. اتینا نام دختر در تشکیلات شما هست؟ خاموشی را اختیار میکنم. آخر گپ زده ایستاده کو. گوش کن یک سخنی فرانسوی هست میدانی؟ خب نکن. خب که کردی نوبت تو میآید. سردارم حالا خودش فرانسوی شده است برای همین با زبان ما گپ زدن نمیتواند. همه تیار باشید. میبرایم. رفتیم تیاریم سردار میرویم. رفتیم. зудтар бачаҳо давра истед атрофро ҳимоя намоед зудтар бошед бале омадам ана омада истодаанд дар ин мавзӯъ ягон маълумот медиҳед як тараф истед انشالله عذاب‌های به ما داده را میکشیم. کنی بینیم در سر مرافعت چی میگویی؟ من در حقیقت وطن دوست دارم نجیب سردار. از کاری کردم پشیمان نیستم. و تو یک چیز گویم. من این وطن دوستی شما را نمیفهمم. پول حرام، سلاح غیر قانونی، غارتگری، مافیا، انسان دزدی، همه این کار شماست. این قدر کار حرام را با وطن دوستی مگر در یک ترازو گذاشته می شود؟ این گپایتان را عوض کنید وگرنه کسی به شما باور نمی کند. سردارم با نقب قریب می شویم. تا عقبه با یک سرعت معین دوام دهید. برادران دوام میدهیم. در نقب با دقت باشد تا از یگان چاه حمله نکنند. همه با دقت باشد. گوش کن خیلی ماشین از اینجا میگذرد فهمیدی؟ این گذرگاه جای بسیار موافق است فهمو؟ پس من باید چیکار کنم؟ خیلی ماشین که تا اینجا آمد تو خودت رو به زیر ماشین میپرتایی. ماشین باشد نیساده تو رو میزند. این خیر که شد آنها میایستند فهمیدی؟ شما جدی میگویید سرکمیسر؟ خیلی میدانه دلم به تو نه به پلیس ها میسوزد. آنها تو رو خطا کرده انسان گمان میکنند. رفته در آنجا پنهان شو. وقتی که ماشین نزدیک شد تیر میپرانی. شد تمام. غم نخورید. گوش کن سلاحت را سنجیده بین. خیلی چی؟ خیلی پرانده میتوانی؟ غم نخوره سرکمیسر. در مکتب پلیس ها در تیرپرانی من جای یکم بودم. خیلی در واهمه کردن تو استخوان نداره. زودتر رفته پنهان شو زودتر. مالش رفتم. مثل روزهای گذشته با قوت پرهیجان راستی گپ حال و صفایمون عوض شده است اما هیچ گپ نیست. وظیفه از خیری. اکنون خودم رو نشان میدم. وقتی که تو رو در حمام دیدم که بودنات را باید میفهمیدم. تو فکر میکنی که برای دستای بستم و به سوی محکمه رفتنم خیلی غمگینم؟ در تاریخ این وطن چندین کسان قهرمانانه خدمتی وطن کرده به دور آویزان شدند. مالیا نظیری، آقای جاوید و عدنان مندرس در حقیقت وطن دوستدار بودند. با صد فند و فریب آنها را به دور آویختند. هرگز نام عدنان مندرس را به دهانت نگیر. خاطره آن مرد بزرگ را چرکین نکن. مندرس کجا او؟
شما بر این خائن هایی که خون خلق را ریزانده و دریاها تبدیل داده در بالای آن دریای خونین در کشتی های پر از ثروت سیاحت میکنید کجا؟ مگر تو این همه را میفهمی؟ هرگز. من چی کاری کرده باشم برای وطنم کردم؟ خائن یا اینکه قهرمان بودن مرا تاریخ اثبات میکند. هر یک دولت برای مدافع خود احتیاج به ساختار خوب دارد. من 50 سال در آن ساختار خدمت کردم. راست گفتی، خون زیاد ریزاندم، اما فراموش نکن نجیب سردار، دولت مقدس و ابدی است. ما باشیم فانی هستیم. دولت را مقدس و ابدی کردگی شخصان مثل شما وامپیرهای خونخور نیستند. دولت را دولت میکردگی شخصانی که حق و حقوق را رعایت میکنند آنهایند. هر کسی که دولت و ملت گفته جنایت صادر کند او دولتدار نه بلکه جنایتکار است. معلوم است که اینها انسان نیستند. این دولت و ملت چی از آبهای کشیده باشد به خاطر شما برای قهرمانان ساختکار کشیده است. تا وقتی که این سرزمین از شما بر این ساختکاران نجات نیابد آرامی و راحت را نمیبیند. لیکن تو غم نخور، نقاب تو و تو بر اینها اکنون افتیده شد. این ملت اکنون به ساخت دولتداری و قوه شما احتیاج ندارد. عمر من در این دولت بر ضد تروریسم گذشته است. شما رفتار و معامله تروریستی که با سردار مخالفین امرالی کرده نباید با من هم کنید. من سری مرافعه برآمده خودم را محافظت میکنم، اما برای وطنم شده این مشقت را صبر کرده خودم را باید حفظ کنم. سردار اختلافاتچیان امرالی و تو از یک تخم برآمده اید. او را هم مثل تو بر این انسان‌های بی‌عقل و بی‌فراست به وای رسانیده بود. شما او را و او باشد شما را استفاده بود. در محکمه باشد و تو امکان سفسطه و خود نمایش کنی را نمیدهم. وقتی که در محکمه تمامی دلیل و سندها را در نظرت گذارند آیا مثل حاضر بلبل بر این کم زده میتوانی؟ نشان میگیرم. گریزید، زودتر گریزید از آنجا. اکنون جمع کردن عضوهای بدن این انگشت کاری نیازی می شود. چه زودتر کیز وای وای، چی عجب شد. خیریت به کسی آسیبی نرسید. بچه ها بهای امتحانشان رو گرفتند؟ امروز باید گیرند. حالا بیایند میبینیم.
اوچا آنها آمدند. بهاهایتان را گرفتید؟ گرفتیم همش 5. نوربانو تو چند گرفتی کنی بینم؟ مثل همیشه افتخارنامه گرفتم. آی جونکم وحیمه نکن. شیر بچه من دختری با عقلم. با دادم زنگ زده بگویم که دوچرخه بیارد همین رو. در رفت یکو چیز میخواهی تو کودک پرخور؟ چی ما یک سال به فایده خواندیم با دادم زنگ میزنم. پدرت به این کار وقت ندارد. در سرش کار است. حتی اپای رانویت در نزدش بود. بینه دوچه جان؟ جواب نمیدید. با تو گفتم که وقتی کارش است جواب نمیدهد. لبه با تو چی شد زینب؟ بسیار خوب. چی؟ اوچا جان حالا بر روزنامه من نگاه کنید من چند گرفتم. چی گفتی؟ نخود التماس با من بگوی زینب آنها زنده اند. معلوم نیست. رانوی چی شد دخترکم؟ چرا پریشان شدی؟ با ماشین نو انگشته حمله کرده ماشین رو ترک کندند. حاضر پلیس خبر داد. ای پس چی می شود؟ آقای نجیب و میمدو در درون ماشین بودند. چی؟ رانو دادم؟ تو چی گفتنی هستی؟ دادم حالا یکون چیز رو نمیدونم اپا جون. حالا هیچ چیز معلوم نیست. شنید نجیب سرکمیسر چیکار کردید؟ خیال کردم که قیامت شد. از کجا دانم خیری؟ من هم تصور نمیکردم که این خیل میشود. بیاید میگریزیم. الو پیکاس کار را حل کردم. زودتر سرکمیسر زودتر رویم. خیری تو نارسید تولد شده و نارسیده میموری. کمی صبر کن ببینیم که به اون که ضرر نرسیده است. ای خدا. الو یگید در کجایی؟ بیرون از شهرم. با چی شد؟ حادثه ای ناخوش. ماشینی که نوهن گوشته رو میبرد ترک کندن. خوب کردن. یک حرام در دنیا کم شد. یگان جای واهمه کردن نیست. آقای نجیب و میمتو در درونی ماشین بودند. الو یگید تو چه ها میگویی رانو؟ وقتی که با ماشین سوار شدن من هم در امنیت بودم. التماس بپرس بفهم ما در اینجا از کسی معلومات گرفته نتوانستیم. مایلش فهمیده به شما زنگ میزنم. چی شده است سرکمیسر؟ ما چی کار کردیم خیلی؟ چی کار؟ آنها رو کشتیم؟ نجیب سردار و ممدو در درون ماشین بودند. چی؟ نخود آنها هم در ماشین؟ ما چی کار کردیم؟ همه خوب برو های کن لابای حمله کردند؟ کسی آسیب ندیده است؟ آه خدای شکر. مایلش چی شده است؟ مخلصان اینو انگشته گلدسته رمان کردند. کسی ضرر ندیده است سردار. دیدی یک دقیقه بکار نمیستند. سلام خوش باشید. از حادثه خبردار شدم. با کمک شما زنده ماندند.
این وظیفه ماست آقای دادستان. پس از این کار شماست. او را تسلیم کنید. قریب بود که فراموش کنم. فرمانی کافتکاوی باغچه کودکان برای کار به شما. خیر باشد. اویلای من همیشه در وقتش زنگ میزند. الو؟ نجیب رقم خطا خانم. اینجا سالن شوش و کباب یلمز می باشد. تو زنده ای؟ زنده بودنم را میخواهی خانم؟ با ما خبر رسید که بر شما حمله کردن. نپرس خانم. در نزد در جنت بودم، اما فهمیدم که در دنیا حالا نان و آب برایم باقی مانده است. باز کن مسخره بازی رو. قریب بود که این تلخه کف شده میمردیم. ایست خانم خواطر نشو، آرام باش. الو ممدو. لبای رعنایی که درد سری من است. یعنی فقط من مرده زنده میشم؟ یک بار تو هم مرده زنده شو. شکری پروردگار. میلش خاموش میکنم. خوب هستی ممدو؟ چیزی نشده هست؟ نه خوب هستم. ماشین دیگر رو ترکاندند. چه شد؟ خواطر شدی؟ البته خواطر شدم. مثلا چقدر خواطر شدی؟ آیا ترسیدی که به من چیزی شده است؟ چرا برای تو ترسم؟ برای اون دعوایی که دارم برای اون ترسیدم. تو باشی آنقدر مهم نیستی ممدو. ای بس به خدا ای رفیق چند ساله هستی. تو باشی برای یک شخص دیگر خواطر میشوی. به خدا بیهوده نگفتند. چرا بیهوده نگفتند؟ رفیق این خیلی نمیشود. با سر کردی ممدو. خیر میلش بگو میبینیم. وای من نکن. خیریت فکر کردم که از دوچرخه میمونم. ای بس آلپرین. ناگهان از دهانم بر اومد ببخشه. حالا باشد چیکار میکنیم سردارم؟ نوحان گوشته رو به محکمه روان کردیم. حالا باشد نوبت اتینا. به باغچه کودکان میرویم؟ هر چه تستر. کشتم. به گپی تو در آمده سردارم را کشتم. او را کشتم. برای تو شده پیکس. ایست چیکار میکنی؟ در ماشین بودند. سردارم و جورم در ماشین بودند. آرام شو یکیت. یک دقیقه ایست مرا گوش کن. تو فقط نو انگشته گفتی. فقط او میمورد گفتی. ای آدم آرام باش. خودت را کشتنی چی؟ دوست جانیم را با دستی خودم کشتم پیکس اکنون مرا کش. التماس مرا کش مرا پیکس. کش مرا. یکیت ایست اول مرا گوش کن. تو یگم کس را نکشتی. ماشینی که ترکاندی درونش خالی بود. خالی بود؟ بله سرداری تو از حادثه با خبر شده است. در نقد ماشین را عوض کرده به راه دیگر رفتند. یعنی که فریب دادند. تو راست میگویی؟ خدا را شکر. احسان به تو سردارم. من هیچ وقت اینقدر خرسند نشده بودم. نوحان گوشته را با محبس گرفته بردند. الو سردارم چه حال دارید؟ نه زیگید. بخیر است. یاد کردی چی؟ به خدا یاد کردم سردارم. از تو یک خواهش دارم. درها به باغچه کودکان آمده میتوانی؟ به باغچه کودکان؟ و تو گفته بودم آید مسئله ملیکه. سردارم گوش کنید. این حل مسئله نمی شود. ملیکه را به حال خودش گذارید. اتینه متنه نیست. خطا شده. تو یک بیا اگر یکون خطا کرده باشیم خطاگی را تعمیر کرده می شود. خوب مالش حاضر می آیم سردارم. تو حالا با این نجیب وا میخوری؟ البته که وا میخوریم. چندین سال شد که جانمان امانت یکدیگر است. چی میخواهد؟ حالا به یک کار مشغول است. خیر من باید به باغچه کودکان روم. لابای پیکس. نجیب به باغچه کودکان می آید. با دقت باش. نه خود مایلش آمدن گیرد. اگر نجیب سردار باشد من اتنه. کدامی از ما زورتر است میبینیم.
силоҳашро дар куҷо пинҳон карда бошад? خانم ملیکه رو ندیدید؟ حاضر اینجا بود اما نمیدونم. من یاردم دهم؟ نه، شما اوید این سبتا یگون چیز نمیدونید. فهمیدید؟ به من ملیکه در کار. تشکر. بله بله، همین خیر. بله. آها. حالا کواتا رو معلوم نکردیم. یک ماه پس همش معلوم میشود آقا. سلامت باشید. бо донистани калима ва воҷаҳои зиёд суҳбати шумо шуниданӣ хоҳад буд. воҷаномаи электронӣ аз тақдимоти маркази продюсерии ҳамсадо. барномаи электронии воҷанома бо 4 забон: тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва туркӣ. осон ва қулай барои тарҷумонҳо, муҳассилин ва кормандони корхонаву идораву муассисаҳо. бо истифодаи ин воҷанома, ки бештар аз 130 000 калима дорад, шумо калимаи заруриятонро дар 1 сония пайдо мекунед. барномаи электронии воҷаномаро шумо метавонед аз дилхоҳ мағозаи фурӯши дискҳо пурсон шавед. телефонҳо барои маълумот 907 59 28 28 907 79 28 28. якҷоя барои ғанӣ гардондани бунёди луғавӣ ва барои ҳамсадо будан кор хоҳем кард. ҳамсадо, ҳамсадои дили шумо. рафиқон бисёр бодиққат бошед. дар дарун кӯдакони зиёд. имрӯз як таркӣ шудааст ҷураҷон. кадом ахмақе буд ки мошини холиро тарконд? худо ба сардор баракат диҳад. он бешараф агар мемур беҳтар мебуд. ин муҳокима ба камаш 10 сол тӯл мекашад. кашидан гирад. дер ояду шер ояд. дӯстам, адолате ки дер мешавад ҳеҷ адолат нест ҷураҷон. ҳеҷ гап не. аз набудани адолат дер омаданаш хубтар аст. бас кунед гапро, корамон зиёд аст. рафтем ва дарун меравем. гӯш кунед сардорам, шумо аминед? малика шуморо бисёр дӯст медорад. духтари бечароро дилшикаста мекунед. аллакай дер шуд. аз додситон иҷозати кофткобро гирифтем. ҳуҷҷатҳое ки оиди ту мебошад аён шавад, баъд мебинем ки чӣ кор кунем. меравем. хоб шудааст. гуфтам дар атроф кӯдакони зиёданд, бодиққат бошед. аҳа, акай наҷиб, йигит, мемду, шумо дар инҷо чӣ кор мекунед? иҷозаи тафтишкунӣ додам. илтимос моро роҳ бидӣ. чӣ хел иҷозаи тафтиш? йигит, худаш чӣ гап? тоқат кун малика, каме тафтиш мекунад. ҷанобон, чӣ гап дар инҷо? полис, атрофро мекобем, кор дорем. барои кадом масъала? масъала хонум малика бо гурӯҳи террористӣ эркин конду барои ҳамкорӣ карданаш гунahгор дониста мешавад. ҳамаи ҳуҷраҳоро бинед, тамоми сурохиҳоро кобед. меравем. ту ягон ҳуҷра ё ин ки миз дорӣ? ҳа, албатта, дар боло. биё рафта бинем. йигит, чаро онҳо ин корро мекунанд? бовар кун, ман ҳам намефаҳмам. сардорам, ба фикрам аз инҷо чизе ёфт намешавад. хубтар бубин, дар қайди сабто гуфта шудааст ки ҳамаи ҳуҷҷатҳо дар бохчаи кӯдакон мебошад. кани бинем дар инҷо чӣ аст? мемду, онро накушо. калидро ёфтанро кушо мемду, нигарон набош, иҷозатамон ҳаст. калид дар куҷост? илтимос, охир накушоед. кушо, кане бинем чӣ будааст. дар дасти ман ягон ҳуҷҷат нест, шумо кори ғайриқонунӣ мекунед.
خیر آروم شدید؟ جاسوس بودن تو هم یک رمانتیک است. سردارم به این طرف نظر کنید. در خانه درون صورت‌ها یافت شد. اینها از کجا پیدا شدند؟ در نیتمان چی بود در قسمتمان چی رخ داد. تسر را گردید. بیایید به این طرف. من سردار حجت و معلومات های بسیار و صدای با قید گرفته سرکمیسر یگی اینجا اشتباه شده است. من این حجت ها رو یگان بار ندیدم. من به این کار علاقه ندارم. این حجت ها رو به اینجا چی خیلی که خانم ایلند شما امروز اتینا با گروه تروریستان برای آدم جمع کردنتان گناهکار دانسته شده شما را دستگیر میکنم. دستایش رو بندید. من یگان کار نکردم. من در این کار علاقه ندارم. من گناه ندارم. میفهمید؟ به شرف. ایستا پارت سلاح. ایستا یارا جان احتیاط کن. آیلین خانم تو ملکه تو میبخشی. اکنون خاطرتون جمع شده که نجیب من به شما چی کاری بد کردم؟ چرا ما رو دوست نمیدارید؟ چرا ما رو یکی از نزدیکانتون نمیشمارید؟ گوش کن در دستمان یک قطار دلیل ها وجود دارد. سردارم این گناهی من است. چرا شما باری دیگر کس میکنید؟ لیکن این حجت ها به تو داخل دارند. همین خیلی نه؟ معلوم شد که عضو یگان گروه تروریستی نیستم. همینطور است؟ احسان به شما. تبریک میکنم. با احترامی که ملکه به شما داشت چی جواب دادید؟ جورا جان خیر شد. یک خطا کردیم. قبول داریم خطای خود را. یگید ما رو از اینجا بر. آرام باش رفتیم. یگید ملکه. سردارم دختر بیگناه بوده است. همه رو شرمنده کردیم. راست میگویی. عیب کلان شد. باید باوری حاصل کرده بعد گناهکار میکردیم. اصلا اونقدر مطمئن نشدم از این دختر. این مسئله خیلی هم به آسانی حل شد. تو این ایلند را خوبتر تفتیش کرده پاییده ایست. وقتی که دستگیر شد چهره اون زن عجایب بود. خوبتر تفتیش کردن در کارهای این زن. اطاعت سردار. آقای فروخ سپارشتان را به جا آوردیم. چقدر سپارش بود آقای فروخ؟ بهتر است که با چشمان خودت بی. بچه ها امانت را بیارید. صفت درجه عالی، مرمر بهترین. راستش را گویم من سنگ گرانیت گفته بودم. ها ملیکه گفته باغچه بچگان را تفتیش کردیده؟ نجیب من به تو چی گویم؟ انسان یک بار به چهره دختر نظر کند چی بودنش رو میفهمد. فرشته بر این دختر است داده. دخترم راست میگویی. نمیدانم لکن چیزی که شپناک باشد نباید چشم ما رو پوشیم. گاهی خطا هم میکنیم گاه خطا نمیکنیم. این کار است آخر. چی کاری که میکنی دلی ملیکه رو یاد نباشد در آخرت حسابش وزنین میشود. شد روزنامه هم رو ندیده. ما رو نپرسیده. من تنها 5 دارم. دیگر خیلی نباید شود. پسری که هستی. خانم مثل همیشه افتخارنامه آورده است. این همش نه. لیکن دوچرخه رو نمیبینم. به خدا امروز هم قدر بسیار گپ زدیم.
مانده شدم فراموش کردم پسرک. داداجان به این اهمیت ندهید. آقای فرخ نامهایشان را مخصوص کلان نوشتم. تاریخ مردنشان را خالی مانده. اکای نجیب در دل ما زنده است. در کاش 2009 نوشته میمانیم. آقای فرخ از روی وجدان خودتان گویید چه خیر شده است؟ با خدا حتی سنگ مادری من اینقدر زیبا نیست. مادر تو زنده نیست که؟ زنده است، لیکن اگر مراد هم من اینقدر سوم داده برای او این خیر سنگ تیار نمیکنم. از همه قسم اساسیش در حقش فاتحه. اگر فایدهش باشه دوستانش رفته فاتحه خوانند. بچه ها کار خوب انجام داده، تبریک میکنم. سنگ خوبی یافتید. اکنون سنگ زیبایی مرمری را سر خاکش میگذاریم. من به واسطه شناسهایم یک جای خوشمنظره جدا میکنم، شما غمش را نخورید. چای تیار، سنگ تیار. دیگر چی نمیرسد؟ چی نمیرسد؟ جسدها نمیرسند. این کار را پگاه تیزتر حل میکنید. خانم دستهای درد را نبیند، من رفتم. در این ساعت به کجا؟ و بیمارخانه رفته یک آقای صحه و رعنا را بینم. بسیار خوب می شود، از نام من هم سلام برسان. خانم پگاه یاد بودی دویمین سالگی مندرس می باشد. یک جای رفته زیارت کنیم. به خدا بسیار خوب، دیگران رو هم زیارت میکنیم. البته تو تیزتر برو که دیر نکنی. مایش. بیا درو. پدر جان ببینید به عیادتتان آمدند. خدا شفا دهد آقای سوخه، ما رو خیلی ترسوندید. دکترها گفتند که پس از یک چند روز از جایشون میخیزند. خدا رو شکر که تیر اونقدر ضرر نرسونده است. خدا را شکر. خیر بیمار را آسوده گذاریم. با من اجازت. رحمت کلام برای آمدن دختر. خدا شفا دهد. پدر جان من هم میروم، زود برمیگردم. مایلش. خیر ما هم میرویم میگید. با کجا؟ باز کمی استید؟ نه باید به خانه رفته حجت مخفی تیار کنم. ملکه مسخره نکن. بخشش پرسیدیم آخر معلوم شد که خطا از جانب ما صادر شد. چی کار کنیم؟ وظیفه همون بود. خدایا توبه، تو خطا کردی، پس نجیب سردار چرا خطا کردند؟ میمدو یگون گناه ندارد، این کار شیطان بود. نجیب سردار رو از راه برآورد. اکای نجیب بیهوده یگون کارو نمیکنند. این کارو میمدو از خودش بفته است. نظارت چی کو؟ باز سر کردی. سلام بچه. سلام سردار. شینه ناراحت نشوید. ما درباره شما گپ میزدیم. امروز در باغچه حادثه نقشه روی داده است. بله یک بار دیگر در نزد شمایان از ملکه عذر میخواهم. گناه هم رو ببخشید، مرا ببخش. مهم نی، فقط از روزی اومدنم تو بس کن، امروز. گپ رو دراز نکن. من با شما یک گپ را گفتنی آمدم. چنانه که میدونید پگاه یاد بود مندرس می باشد. راست 2 سال شد. بله اگر پگاه یکان کار نداشته باشید یک جای رویم. حلیمه و تیمور را هم با بهانه او زیارت میکنیم. راضی هستید؟ راضیم سردارم، چرا نه؟ البته میرویم. اپای هنر هم میروند اکای نجیب؟ البته هنر با کودکان یک جای. ملکه رفتن تو را هم بسیار میخواستیم. وای شما با دیدن دوستانتون میروید. معلوم که برای من جای نیست. ای بس کن، تو هم با ما میروی، فهمیدی؟ آقای سوها چال دارد؟ لبای دخترم به بیمارخانه آمدم، در پایان تو رو انتظارم. چی شد؟ یگون کاری مهم؟ نه با تو صحبت کردن میخوام. حادثه ای که امروز در باغچه کودکان رخ داد فهمیدنی هستم. خب حاضر میآیم. من باید روم. به همتون شب خوش. ایستا کجا میروی؟ من تو را میبرم. تشکر، من خودم میروم. تو اینجا در زیر بال سرداری خودت شین، وگرنه خواطر میشوند. بعد من باز گناهکار میشوم. شب خوش. شب خوش.
و خیر است سردارم تصرف میکنید دوچرخه گرفتید نه از کجا به الپرین و نوربانو هدیه سالانه گرفتم و یک دوچرخه به دیگر کامپیوتر. اوه یک معاشتان صرف شد یعنی همه مهنتمون برای آنها است. چیکار کنیم؟ کورتای نو نمیخریم، کودکان خوانند. آینده ما آنها میباشند. آنها آینده ما یند. راست میگوید سردارم. پگاه در قبرستان وا میخوریم. میلش. شریف شد. شما در اینجا چی کار میکنید آقای کبوتر؟ دخترم بس کن کبوترگویی را. من پدرت هستم. امروز نجیب به باغچه کودکان رفته بود. خواتیر شدم سرت در بلا نماند. 3-4 پلیسی احمق با من چی کار کرده میتوانند؟ پس چی خیل خلاص شدی؟ با آنها زهر قاتل دادم. او کی بود؟ آیلین خانم مدت زیاده بود با یگید پیروی میکرد. اوه تو یعنی پلیس آیلین را دستگیر کرد؟ متاسفانه آیلین خانم خودشون را گم کردن، قربانی پلیس ها شدند. یعنی مرد؟ اگر دخترم نمی بودی از تو بسیار می ترسیدم. پدرم هم باشید خودتون رو احتیاط کنید. یعنی نجیب اکنون از تو شبه ندارد؟ اوه از من بسیار شرم کرد، خجالت کشید. اکنون من در نزد او از شیر دیده پاک و بیگناهم. به هر حال با دقت باش دخترم. نجیب بسیار انسانی خطرناک است. با آسانی از شبهش خلاص نمیشوی دخترم. شما غم نخورید. من باشم قریب که اعضای عائله‌شان شدم. پگاه به زیارت قبرستان میروند، مرا هم همراه میبرند. زیارت قبرستان؟ اینش از کجا برآمد؟ من از کجا دونم؟ پگاه روز یاد بودی کدام یک دوستشون بوده است. همه یک جا به اونجا میروند. تو چی؟ من در قبرستان چی کار میکنم؟ به طرف چپ میگردیم. به قبرستان میروند. همه یک جایه. خیر میلش تو بازدید. تو بازدید دخترم. آقای فاروق به شما خبری مهمی دارم. چه خیل خبر؟ پگاه نجیب با اهل عائله‌اش به زیارت قبرستان می روند. کی؟ کسی نباشد. با کودکانش و همکارانش 32 کس یک جایه. این خبر خوب است کبوتر. این خیلی خبر خوب است. بچه ها لبای در روی سنگ مزار می توانید تاریخ فردا را نویسید. آقای فاروق تینچی است؟ پگاه آدم های ما همه به قبرستان می روند. مادامی که به قبرستان می روند نباشد ما رفته به قبر کنی سر کنیم آقای فاروق. لیکن یک چند تا کندن در کار. آه خدا، کاری در محبس تمام نکرده امان را انجام می دادیم.
مندرس یکمین شاهد ما تو هستی. تو دیگر بودی مندرس، مثل برادر جانی. از روزی که تو پدرود گفته بسیار حادثه ها شد. همیشه دعا میکنم مندرس، همیشه دعا میکنم که مرا هم انشالله مثل تو شهید شدن را نصیب گرداند. آخر اون بار با تو گپ نزده جدا شدیم. از آن روز خود را تنها حس میکنم. اما هر گاهی که برایت دعا میکنم احساس میکنم که تو در نزدم هستی. تیمور، برایت فقط دعا میکنم. تیمور، برایت فقط دعا میکنم. اگر زنده می بودی برویم نظر نمی کردی. من خیلی تغییر یافتم. خودم را آلوده کردم حلیمه. اکنون پلیس هم نیستم. میدانم که از من رنجیده ای. هر کس روز خطایی کردش را میفهمد حلیمه. قربانیان مثل گوسفندان جمع شدند. مسعود کارت را سرکردن گیر. حالا سن کار را ندیدن. همین که بینن بس سر میکنیم شادی کنی را. اکنون سر میکنیم. تیار باش مسعود. من تیارم، غم نخورید. گوش کن، همین که یک جایه شدن تر کن. کاردار نشو. خدایا این چی باشد؟ دادا، چی شد پسرم؟ بیا میرویم. دادا این رو بینید؟ دادا با این نگاه کنه. عجیب الماس. یگید گمدوزدی؟ خدایا این خودش چی؟ صحت و سلامت هستیم کو این شوخی های تو نجیب؟ خانم این که شوخی میشد مگر؟
من این خیلی احمقی نمیکنم. این چیست؟ این رو کی کرده است؟ آنها مگر احمقند؟ تیزتر مسعود زیر کن. زیر کردم آقای فرخ، زیر کردم. پس چرا نمیترکد؟ بچه ها شما کمی خفا رسید، گفته نمیشد. یگان حادثه رخ ندهد، بخفا. در اینجا چیزی هست. چرا نمیترکد؟ آخر زیر کن. زیر کن که میرود. ایستادم اکا، زیر کردم اما نمیترکد. نه این گپی دیگر. تماشای ترکیش عالی جناب است. چه خیلی بمب را کفاندم. قریب بود که خودت را زیر خطر مانانی. حامیان فیلم در مرکز پرودوسری همصدا از ترکی به تاجیکی گردانیده شد. کارگردان و محرر غیور اشوری رستگان، مهندس ثبت آواز و تنظیم لطیف زوربک، ترجمان الهام ظهوریان، راهبر گروه ایجادی فرهاد سفر، پرودوسر کامل جان سفر. به نقش‌ها آواز دادن فیروز پیمان، عاطف قادر، ناظم ملیک، ملاحت بانو، نسای محمد جان، سلطان مراد بابا مراد، شهرت رحمت الله، دولت عبیدالله، نظرمل موسی و دلربا بانو، صلاح الدین شکور، زهره بانو، فرقت، میر نسا، خوشنود و دیگران.